گنگ یک فارل تایم. سلام بچه‌ها، خوش اومدید به یه ویدیو دیگه. بعد از 4-5 روز مسافرت بودم، بابلسر و کوش نگاه عشقن همه بچه‌های شمال. چی میگفت سلامتی همه برعکس مازندران. برگشتم بالاخره با کانتنت‌های سمی. یه کانتنت همین امروز روی اینستاگرام آپلود کردم از آلبوم شایع انیمیشنی، برید ببینید. فردا هم شورتش میکنم روی یوتیوب. و اینکه آره دیگه خلاصه قراره بتره کنیم نسل 4 تو و کلی این داستانه این شکلی. امروز قراره چیکار بکنیم؟ قراره ببینیم بیفایی که قرار انجام بشه رو روی کاغذ و نظر ما کی قراره ببره و نظر شما قراره کی ببره، و بیفایی که هنوز شکل نگرفته و اگر شکل بگیره رو کی میتونه ببره. حالا من یه سری بیف من اینجا آماده کردم که قراره کریری مقایسهشون کنیم، نمره بدیم بر کدوم. شایع کوروش، هیچکس فدایی، حسین شایع، هیپاپولوژیست چرسی، جی جی ویلسون و پوری و علیقاف که اگه با هم بیف کنن چی میشه. یکی از اینایی که اینجا نوشتم و شما انتخاب بکنید. من بیفشون رو تو یه انیمیشن چند دقیقه‌ای در میارم و کلی کار فان باشون میکنیم. حتما کامنت بکنید همین الان که انیمیشن رو در بیارین دیگه. باشه من چند روز پشت دوربین نشستم، خیلی ذوق دارم برای دیدن شماها. آقا بزن لایکو، نه ببینم به روزه بزن لایکو. این چرا؟ چون که چند روز نبودیم. لایکو بزن، حتما سابسکرایبو چک کن که مونده باشه. و اینکه یه کامنت به من نمیرسه، یه کاف و قلب آبی واقعا به دراشتون نمیرسه. نمیدونم واقعا زشته. خواهر من، برادر من، بزن یه دونه کاف و قلب آبی هم برای من بزن توی کامنت سکشن. بریم برای بیف اول، بیفی که احتمالاً همین چند روز دیگه اتفاق بیفته. شایع و کوروش آلبوم آماده باش شنیدیم، همه منتظر دیس شایع به کوروش بودیم که دیس خاصی به کوروش نداد، بیشتر دیس به هیپاپولوژیست بود که حالا یه برنامه مفصل راجع به اون من میسازم. و میرسیم به شایع و کوروش، دو تا رپری که یکیشون به نظر من که کوروش باشه تو هر سبکی میتونه خوب اجرا بکنه، شایع هم دقیقاً همینجوری که تو هر سبکی میتونه اجرا بکنه، ولی اصلا به سبکای دیگه‌شون فعلا کار نداریم و فقط به بیفایی که تا الان انجام دادن کار داریم. یه 4 تا 10 نمره میذارم من که ببینیم از 1 تا 10 هر کدومشون توی بیف چجوریان. که از این 10 نمره 5 نمرهش رو بیفای قدیمیشون، کریر بیفاشون شکل میده که اگه بیف باخته‌ای داشته باشن، بیف برده‌ای داشته باشن، دیسترک خیلی قوی داشته باشن و اینجور داستانا، اون 5 نمره است مثل همیشه ما داریم اونو. 2 نمره ویوی ما چک میکنیم و پلی شدنشون تو خیابون و بقیه جاها، و 3 نمره هم سلیقه بنده رو ما دخیل میکنیم. پس این شد 10 نمره. ما میریم رو 4 تا ببینیم قضیه از چه قراره دیگه. اینو ببندم چیزی نخونم. میریم برای اول نفر، کوروش ونتونز. کوروش بیفایی که داشت شاید هم اول بگیریم از شروع ونتونز. با تیک تاک بیف نموری داشتن سر اینکه میگفتن ونتونز داره از تیک تاک چیز میکنه، اسکی میکنه اونجا داستانه که نبود واقعا اون دوران که بچهای تیک تاک اومدن بیف کردن باشون. کدومشون بود؟ سینا مافی بود فکر کنم که 2-3 بار ترکای دیسترکت دیگه. ونکونی بود، چند تا یه وندوز بود. چی میگم من، خیلی بالام ها. چی یه وندوز بود و یه سری چیزا اینجوری که دیسایی که اونا دادن، ولی بکی یادم نیست گرفته باشه تیک تاک از ونتونز. اگه گرفته باشه کامنت کنید. ولی بیفی که هممون یادمونه بیف اپیکور بود. بیف اپیکور ونتونز خیلی بیف بزرگی شد به چند دلیل. من مثل بعضی از بچهای کامیونیتی با عینک این ویدیو رو ادامه بدم. کوروش زراندوز بود فکر کنم که با عینک کار میکرد. موقع بیفا اپیکور بود که خیلی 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 بالا گرفت که دیسترک 2 تا فری استایل اومد بیرون. بعد تو ترک های بعدی هم دیگه دارن. فهم اول تا اون ترک اپیکور شروع شد که اصلا کوروشو بسته بودن مثلا داشتن دیسش میکردن و فری استایل های کوروش توی اون به نظر من ونتون زد واقعا اپیکورو و بهتر بود دیسترک هایی که داد. مثلا اون فری استایل اولیه کوروش که تاش میگفت هشتگ اپیکونو فلان کنید و اینجور داستانا، اون خوب بود. یه دونه بیف بعدش با یه دونه ترک آلستار 1 بود که دیس فکر فدایی بود، یاس بود با 1-2 نفر دیگه که دیس آل بود. اونم ترک خیلی خوبی بود. آلستار 2 هم که همتون شنیدین، دیس به پوتک، شایع و چند تا آرتیست، خیلی آرتیستای دیگه و سامان ویلسون. که کوروش واقعا بتر رپره. یعنی من 5 نمره اول کوروش میخوام بهش بدم 4.5 میگیره. بعد تو بتر رپ واقعا میگیره. ریسپکت به کوروش عزیز. میگیره. توی ویوهاشون بالاست، ولی در مقایسه با شایع بخوام بگم شایع خیلی بیشتر تو خیابون پلی میشه. یعنی شایع رو خیلی بیشتر از کوروش میشناسن تو خیابون. من کوروش رو 1 میدم، شایع رو بعداً 2 قرار بدیم. و سلیقه داداشتون. حقیقت من از ونتونز بیشتر ترک های
احساسی دوست دارم بشنوم، میدونی، یا حتی اعتراضی جدیدشون خیلی دوست دارم. ترکایی که مثلا چه پس منچی و اینجور داستانا، حالا جدیدن دارن اکساشون هم دیس میکنن بچه‌ها، ولی ترکای اینجوری خیلی بیشتر دوست دارم. ترکای گنگشون مثل ردبول و اینا هم باحاله ها و ترکای دیسشون هم خوبه، ولی میدونی من 4.5 کردن دارم در مقایسه با محمد شایع است. مثلا در مقایسه کل رپ فارسی اصلا 4.5 نمیگیره کوروش 2-3 میگیره برای بتل رپر بودن، میدونی، چون زمین بازی اصلیش یه جای دیگه است. توی سلیقه من توی دیسترک های آقای کوروش ونتونز چرا هستن سلیقه من توی دیسترک های کوروش 1.5 میدم بهش و کلن 1.5 و 1.2 یه 4 بیاد روش میشه 6.5، یه نیم هم از 4.5 داشت میشه 7 کوروش ونتونز. میره سر وقت محمد شایع خیلی سریع دیدی اینجوری ما الان وای میسن نگاه میکنن. سر وقت محمد شایع خیلی سریع شاید بیف خاصی نداشت، یه دیس ام جی داشت که من بد بود، واقعا بد بود، دیسک خوبی نبود، خیلی بدم نبود ولی کلا شاید تو هر سبک خوب بوده تو دیسترک خوب نبوده. ترکو گنگ مثل زبر داشته، مثل خیلی قدیم‌تر هم بریم داشته، ولی دیسترک با مظنون یه نفر رو بخواد بکوبه نشه. یه دونه با داروش توکر قبلا داشت، با نیموش هم داشته دوره‌ای که بیفی هستن تو شایع فکر نکنم بود، همش اصلا نیموش بود. چیزیم قشنگ اینجا چی میگم بهش، انقدر پلی کردیم بچگی‌ها کلا همه چیز زنا مونده. ولی محمد شایع دیسترک جدید داشت به دوکی که این نمرش کمی بره بالا. من در مقابل کوروش به کریر دیس شایع 3 میدم. حقیقت خیلی دیس مستقیم همچین نشه، ولی میدونیم اگه داشته باشه با اون قلمی که داره میتونه بزنه. این قشنگ اون ترک خواب نباشیم اینو به ثابت میکنه که چه پانچ لاین نمیتونه بیاره دیگه. جوراب زنونه میکشی سره تو اولین نفر بود آورد، حقیقت من نشینده بودم جایی. و آره محمد شایع هم میتونه نمره 3 رو از 5 تو دیسترک ها در مقابل ستونش بگیره. آقا از 2 نمره ویو شناسوندن توی خیابون و اینجور داستانا محمد شایع 2 رو میگیره قطعا. همه چی عیان است دیگه، این همه حجم فروش و اینجور داستانا حس میکنم دیگه رو بردارم بهتره. بس بذارم حاجی نورا اذیت هم میکنه به خدا بچه‌ها. آره 2 رو میگیره میشه 3.5 و 5.5. سلیقه من توی دیسترک ولی همون یک کوروش رو میگیره که بالا پایین نشه، واقعا سلیقه هم دیسترک گفتم یکی ان، حتی 1.5 دارم به کوروش، نمیدونم یادم نیست، 1 میگم به شایع و کلا میشه 6 اگه اشتباه نکنم. و بله اگه بیف کنم به نظر من روی کاغذ واقعا کوروش میبره دیگه. کوروش بتل رپر تره، بعد کوروش دهنش چفت و بست نداره، یه چیزی بهت میگه تا ته میسوزی، ولی دهن شایع به خاطر اینکه شنونده ها و لیسنراش یه جوری ان که با ادب تر گوش میدن، جامعه پسندتر شده. شایع نمیتونه بهت خیلی فوش بده تو ترکاش و خیلی حرفایی بزنه که تو دیسترک بقیه آرتیستا میزنن. سر همین فکر میکنم کوروش بتونه بیشتر و بهتر، ولی یک کوچولو با فاصله خیلی کمی شایع رو تو دیسترک بزنه. اگه به نظرم مخالفی کامنت کنید، موافقم یه دونه کاف قلبایی بازم بذار. آقا با 2 تا قلبایی بذار. ببین کسی که با 2 تا قلبایی میذاره تو اینجا ویدیو رو دیده. میریم برای بیف بعدی خیلی سریع بچه‌ها، خیلی داره طولانی میشه ویدیو. 3-4 تا این بیفا رو امروز می‌بینیم، پارت 2 هم می‌کنیم اینو حتما. هیچکس فدایی بیفی که داره شکل میگیره کم کم. خیلی سریع بریم برای هیچکس و کریر رو میگم، بعد میرم سر وقت این 2 نفر. کریر هیچکس تو دیسترک واقعا زیاد نشه، اون مثلا داشتم بود دیس بود، تو کجا بود دیس بود، ولی میدونیم پدر رپ فارسی بزنه تو گوشه، تو نمیتونی بزنی تو گوشش چون بالاخره پدری کرده برات، مخصوصا برای فدایی. میدیم از 5 نمره من 3.5 رو به هیچکس تو دیسترک بودم چون دیس مستقیم نداشت. حقیقت نمره حالا نمی‌دونم حرف می‌زنیم، ولی 2 از 2 رو که هیچکس میگیره، همه هیچکس رو میشناسن. حقیقت سلیقه منم غلط بکنم زیر 2.5 بدم، مثلا من کی باشم آقا هیچکس واقعا دیدی شد 3.5 و 2 5.5 با 2.5 7.5 از سروش هیچکس هم فدایی. حالا کریر دیسای فدایی رو بچه‌ها من 5 ندم چی بدم؟ قبلا تو یه ویدیو دیگه راجع به دیسکونت ترین آرتیست رپ فارسی حرف زدیم که دیس فدایی اونجا با 5 دادیم، اینجا هم 5 رو میدیم به فدایی. شناختن خیلی کم میشناسن فدایی تو خیابون، واقعا خیلی ها هستن که نمیشناسن، کسی که رپ باز نیستن فدایی رو نمیشناسن. یعنی مثلا اونی که رپ باز نیستن یه یاس رو میشناسن، تترو رو میشناسن، هیچکس رو میشناسن، شایع رو میشناسن،
یعنی تو اون دست آرتوس قرار نمیگیره، ولی خب پلی خور هست. فدایی هم 1 میدیم به فدایی، از این رو میشه 6 نمره. سلیقه دیسترک هم قطعا خیلی بالاست. دیسه که بقیه رو کردم فکر کنم هیچ کس هم بتونه خوب دیس بکنه. توی نمره هیچ کس بالاتر میشه فدایی، چون کریر دیسش خیلی بهتر بود. یعنی باگی میخوریم اینجا. فدایی همیشه در دفاع از هیچ کس اومده دیس کرده یه نفر دیگه رو. حالا به خود هیچ کس هم دیس بکنه همونقدر طرفدارا میان حمایتش بکنن. فکر نمی‌کنم. چرا؟ چون 90% فدایی هیچ کس هن که برای فدایی، یعنی اینجوری هم با هم همشون. سر این موضوع اسم می‌کنم طرف هیچ کس رو بیشتر بگیرم مردم، مگه اینکه فدایی بده مدرک عجیب و غریب رو بکنه از هیچ کس دوباره، که فکر کنم بکنه این کارو. ولی توی این بیف سر اون قضیه حرمت نگه داشتن نداشتن و اینا 90% فکر می‌کنم هیچ کس بزنه. یعنی هیچ کس چیزی هم نگه کامنتای نمک نشناس فدایی رو دهنشو سرویس قرار بکنه. و سر همین موضوع از این رو من میگم که سروش لشکری ما میزنه، ولی رو کاغذ حس میکنم یعنی عددی فدایی بهتره، ولی توی این بیف فقط جایی که فدایی میتونه شکست بخوره. من هیچ بیف دیگه فکر نکنم فدایی شکست بخوره حتی پیش رو. بدون معطلی بریم سراغ بعدی. آقا بعدی رو من هیپاپولوژیست رو گذاشتم با چرس، دو تا رفیق رو گذاشتیم کنارم. چرسی همیشه میاد از سروش یه سری اسکی میکرد یه سری چیزا رو و خیلی دمپر سروش بود که یه پوینت مفر چرسی میذاریم اینجا. دیسایی که کردن سروش دیس خوبی داد ولی بیف باخته داره، چرسی بیف باخته نداره. شاید حساب داره خوبی داره و بیفش هم خوب بوده. من اینجا یه نمره چرسی رو بالاتر از سروش میذارم. اینجوری بریم جلو. پاپولار بودنش خب 1.5 نمره سروش بیشتر از چرسی میذاریم، پس نیم نمره فعلا سروش بیشتر. میریم سر سلیقه من توی دیسترک ها. من فکر میکنم سروش بازم زمین بازیش دیسترک نباشه. این دو نفر هیچ خواهم بیف نمیکنم، یه دست هم بکنم بازم چرسی به نظرم من روی کاغذ سروشو میزنه. و میرسیم به پوری و علیقاف. چرا بچه‌ها این دو تا کنار هم گذاشتن من نمیدونم. میگم سر استایل خوندنشون باشه. خب علیقاف و پوری بیف کنه الان احتمالاً تو مارکت الان من بگم پوری میزنه دیگه، میدونی، ولی علیقاف بخواد بیاد برگردونه میکروفون بکنه همه اینجوری میمیرن براش تا پا باز. نه آره همون داستانی که فکر میکنید. این یکی رو شما کامنت کنید به نظرتون پوری میزنه یا علیقاف میزنه اگه الان با هم دیگه بیف کنن. و همینو بس بچا، اونی که میخواید انیمیشن بشه رو حتما کامنت بکنید. اون بیفو دوستتون دارم، خیلی زیاد به کانتنت های متفاوت تر میام براتون از روزهای بعدی. برو بریم گنگ. آقا اگه تا آخر ویدیو دیدی یه گنگ و یه دونه عدد 1 رو با یه قلب هر رنگی دوست داشتی بزن که من بفهم تا آخر این ویدیو دیدی. هر کی اینو بزنه لایکش میکنم و اون فن واقعیه. دوستتون دارم خیلی زیاد. بنده فراموش نکنید.